حرمتها الاولا هم گفته. این واضح و آشکاره که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفته و عایشه هرچی بود زن پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. امیر المؤمنین علیه السلام اگر عایشه را میگرفت جلو چشم مردم، فرض کنید تازیانه میزد، عایشه را میگرفت اونجا جلو چشم مردم مثلا او را رسوا میکرد، بی خانمان میکرد، به زنجیر میپیچید، به خاطر اینکه مثلا یک زن شما یک کار بدی بکنه، مثلا شما برو خیلی خشم دارین، اما جلو چشم مردم او را اگر یک کار بکنید این با آبروی خود شما تمام میشه، با آبروی خود شما بر میخوره. لذا امیر المؤمنین علیه السلام در حالی که این کلمات صریحه در مذمت عایشه و در تقبیح عایشه که فساد رأی او را بیان میکنه و فتنه های او را بیان میکنه و اینکه او باعث خونریزی مردم شده و بعد از این همه ظلم هایی که کرده